چشم مست یار استم، من عاشق چشم مست یار استم، بده بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم. چشمت که باهوی خوتن میمانه، رویت به گلاب‌های چمن میمانه، رویت به گلاب‌های چمن میمانه، گل را بکنید ورق ورق بوی کنید، با ناله زار بی وطن میمانم، بده بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم، من عاشق چشم مست یار استم، من عاشق چشم مست یار استم، بده بده که خمار استم، پیمانه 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 بده که خمار استم. سلام دوستای عزیز، سارا استم و بسیار خوشحال هستم که دوباره با ویدیوی جدید در خدمت شما نازنین هستم. امیدوار هستم که تا آخر ویدیو با ما باشه و این ویدیو یک ویدیوی مفید براتان باشه. میخوایم که در شروع از کامنت های با محبت شما سپاسگزاری کنم و امیدوار هستم که لایک و سابسکرایب فراموشتان نشه. لایک کردن شما باعث از این میشه که ویدیوها را بیشتر از دوستای ما ببینن. ممنون میشم اگر شما این ویدیوها را با دوستایتان شیر کنین که احساس میکنین که اونا به می نوع ویدیوها ضرورت دارن. ما در شروع میخوایم که از تمام دوستای ما که کانال سپورت میکنن و مخصوصا دوستای ما که ممبرشپ خریدن یک جهان سپاسگزاری کنیم. کمکای از اینا باعث از این میشه که کانال پایدار بمانه و من دائمی بتونم در خدمت شما نازنینا قرار بگیرم. دوستای عزیز، اگر شما میخواین در درس‌های آنلاین ما حصه بگیرین، روزهای یک شنبه از ساعت 4 تا 5 به وقت اروپا جریان داره و هر کس با مو سطح و سویه خودش میتونه که آموزش ببینه. اگر شما خواسته باشین که در این درس ها حصه بگیرین، میتونین که ممبرشپ سطح 3 ما بخرین که در زیر ویدیوها یک لینک قرار دادیم که وقتی بر روی لینک شما کلیک میکنین تمام مرحله رو شما طی میکنین، این ویدیو رو اونجا میبینین و بر شما توضیح داده میشه که چی رقم میتونین که عضو ممبرشپ ما شوین. دوستای عزیز، میریم و این آهنگ زیبا را یک جای شروع میکنیم. خب، آهنگ پیمانه بده که خمار استم. من در قسمت خود آهنگ معلومات ندارم که کمپوزیشنش کی تیار کرده و شعرش که شاید به نظر من شعرهای محلی مردمی هستن که شاعرش معلوم نیست. اگر در قسمت کمپوزیشن شما چیز معلومات داشتین، لطفا دوستای عزیز ما را همچنان در جریان بانین. خب، این آهنگ دوستای عزیز به نظر من در تات کلیان جور شده، یعنی اردوی ما در اینجا استفاده شده و به نظر من راگ شد سارنگ است و ما ایره میخوایم که از امیسی بخونم، گرچه که من
آهنگای شاد طرفدارش هستم که از نوتای بالا بخوانن، چون دمی اواخر بسیار زیاد من آهنگای شاد در ازمی نوتای بلند یعنی از کرچای بلند خواندیم. ایره میخوایم که از پایین بخوانم برای که من نشان بتم که چطور متفاوت است. خب در راگ شد سارنگ در آروی ما 2 سر ورجیت یا از شدگی هستند. یکی سر گ و دیگه سر د ما، یعنی از وقتی که ما میریم 5 سر هستیم، وقتی که پس میریم 7 سر. ما اول سارا یعنی امی شروع اسکیله ما چند بار زیادتر ما میخوایم که تمرین کنم، به خاطر از که اگر سعی ما در جایش بود باز تمام نوتای دیگه امکانات زیر داره که یعنی امکاناتش زیاد است که بسر باشه. اگر سعی ما در جایش نبود و بیسر بود دیگه تمام نوتها بیسر است. از او خاطر ما امی سر یک چند لحظه اموتر تمرین میکنم. و آروی شد سارنگ از نی شروع میشه. که در موسیقی اروپایی یک نوع میجر سکیل است که امی نوعی که ما میخوانیم آل سی میجر سکیل است، یک نوع از سی میجر سکیل. اگر ما بگوییم که به حساب از نگاه اسکیل اگر ایره بخوانیم، یک نوع سی میجر سکیل است. امی سکیلی که ما دایی آهنگ میخوانیم که اردوی ما دایی استفاده شده. و دوستای عزیز، اگر کسی میخواست که راگ شد سارنگ ما بیشتر توضیح و تشریح بتم، باز اگر درخواست شما بود ما در صورت یک ویدیوی جداگانه ثبت میکنم و در او راگ شد سارنگ تشریح میدم. پیمانه بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم، من عاشق چشم مست یار استم، من عاشق چشم مست یار استم، بده بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم. خب آهنگ از اینمی سی میجر کورد شروع میشه و از سی شروع میشه. پیمانه بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم، من عاشق چشم مست یار استم، من عاشق چشم مست یار استم، بده بده که خمار استم، پیمانه بده که
دوستای عزیز، ملودی از این آهنگ ما در چند آهنگ گذشته همچنان تشریح کردیم که ما متوجه شدیم که در آهنگای این نوع آهنگای شاد که مخصوصا ریتم مغولی در استفاده شده، ملودی هایی که استفاده میکنن تقریبا یک رقم هستن که دمی آهنگ هم همچنان ملودی استفاده شده که من در چند آهنگ گذشته ایده تشریح داده بودم. انتری آهنگ همچنان از این نمی سی میجر کورد شروع میشه و همچنان از سر شروع میشه. چشمت که باهوی خودتن میمانه، رویت با گلاب های چمن میمانه. باز وقتی که میخوانیم از اینجا این رقم اگر بگیریم، یعنی انورژن کورد اگر سی میجر انورژنش بگیریم، یعنی سی در اینجا بیایه، این بر ما آسان تر میشه. گل را بکنید ورق ورق بوی کنید، با ناله زار بی وطن بده بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم. یک بار دیگه. چشمت که باهوی خودتن میمانه، رویت با گلاب های چمن میمانه. گل را بکنید ورق ورق بوی کنید، با ناله زار بی وطن میماند. بده بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم. همراه یک انگشت. چشمت که باهوی خودتن میمانه، رویت با گلاب های چمن میمانه. گل را بکنید ورق ورق بوی کنید، با ناله زار بی وطن میماند. بده بده که خمار استم، پیمانه بده که خمار استم. دوستای عزیز، این بود تمام آهنگ. امیدوار هستم که شما با بزرگواری خودتان کاستی های این ویدیو را ببخشید. دوستای عزیز، میریم این آهنگ در مغولی تمرین میکنیم. البته ریتم از این آهنگ 7-8 تایم سیگنیچر است،
یعنی که در هر بار ریتم یا در هر مژر ریتم 7 تا نوت 1/8 قرار داره. بریم دوستای عزیز ایره یک جای در مغولی با تمپوی 20 در اپلیکیشن دوست ما که میشه معرفی کردیم تمرین میکنیم. از آمدن اگر خبر می داشتم، پیش قدمت کوچه گل می کاشتم، گل می کاشتم، گل گلاب می کاشتم، خاک قدمت بدیدم می ورداشتم، بده بده خمار استم، پیمانه بده خمار استم، من عاشق چشم مست یار استم، من عاشق چشم مست یار استم، بده بده خمار استم، پیمانه بده خمار استم، پیمانه بده خمار استم، پیمانه بده خمار استم. چشمت که باهوی خودم میمانه، رویت به گلاب های چمن میمانه، گل رو بکنید ورق ورق بوی کنید، با ناله زار بی وطن میمانه، بده بده خمار استم، پیمانه بده خمار استم، من عاشق چشم مست یار